سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. من مرتضی هستم و امروز قراره با هم گردشی داشته باشیم در روستای اسپیلی دیلمان. امروز سه‌شنبه 5 تیر ماه و ساعت حدود 12 ظهره. روستای اسپیلی مرکز بخش دیلمان شهرستان سیاهکله. این روستا با مغازه و فروشگاه هایی که داره میشه گفت مرکز خرید این منطقه محسوب بشه. خانه بهداشت، دفتر اسناد، پیشخوان دولت، نانوایی و پمپ بنزین بخش‌هایی از امکانات این روستاست. کبابی های این روستا هم به خاطر استفاده از گوشت محلی هم معروفه. در ضمن در فروشگاه های این روستا میتونید محصولات محلی مثل ماست، دوغ، کره، صنایع دستی و داروهای گیاهی رو هم تهیه کنید. فاصله این روستا از شهر سیاهکل حدود 42 کیلومتره که به دلیل پرپیچ و خم بودن و شلوغ بودن حدود 1 ساعت و 20 دقیقه زمان میبره. توی رانندگی در این جاده کاملا احتیاط کنید. به دلیل وجود کارخانه سیمان ماشین‌های سنگین زیادی در اون تردد میکنن. بازارچه لاریخانی که ولاگش رو چند هفته پیش در کانال قرار دادیم در نزدیکی این روستا در جاده سیاهکل به دیلمان قرار داره. دیلمان گیلان که نیاز به تعریف نداره و همه میشناسنش. یکی از قدیمی ترین تمدن‌های شمال ایران در این ناحیه بوده. زیبایی‌های این منطقه وصف نشدنیه و فصل‌های گرم سال پناهگاهی برای مردم فراری از گرمای مناطق پایین دسته. جاده سیاهکل به دیلمان یکی از زیباترین جاده‌های شمال ایرانه که آبشار معروف لونک هم که در مسیر این جاده قرار داره. قبلا ولاگ آبشار لونک، گردش در کاروانسرای تیتی که سریال خاتون رو در اون ساخته بودن و همچنین ولاگ رانندگی در جاده سیاهکل به دیلمان رو در کانال قرار دادیم. یه لینکشون رو براتون در قسمت توضیحات این ویدیو قرار میدم. راستی روستایی های دیلمان محصولات خودشون رو در روزهای دوشنبه و پنجشنبه در بازار سیاهکل به فروش میذارن. دیدن این بازار زیبا رو بهتون توصیه میکنم. لینک ولاگ اون در قسمت توضیحات ویدیو موجوده. اگر به دیدن زیبایی های استان گیلان علاقه دارید حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. خواهشاً با لایک ها و کامنتاتون ما رو در مسیر بهتر شدن حمایت کنید و برامون بنویسید که دوست دارید از کجای گیلان زیبا براتون ولاگ تهیه کنید. در ضمن در روزهای یکشنبه و پنجشنبه هر هفته در این کانال ولاگ جدید قرار داده میشه. امیدوارم که از این گردش لذت ببرید.
هیچی همین به تیوی میونه بود نه تیوی چه نه بله برم همون تله بود نه آب بزن آب بزن به این زهر کنید